گیاه کالادیوم، هر چیزی که برای رشد آن باید بدانیم. آنها اغلب با نامهای رایج گوش فیلی، قلب عیسی و بالهای فرشته شناخته می شوند. عمر بومی جنگل‌های استوایی در آمریکای جنوبی و مرکزی است که دارای فصول مرطوب و خشک هستند. می توانید در زمستان کالادیوم ها را در گلدان بگذارید. اجازه دهید خاک کاملا خشک شود. پس از خشک شدن تمام برگ ها را جدا کنید و گلدان را تا بهار در مکانی خنک، تاریک و خشک نگهداری کنید. آبیاری زمانی که 25% بالای خاک خشک شد، کالادیوم خود را آبیاری کنید. خاک را کاملا آبیاری کنید و آب جمع شده در زیر گلدانی را حتما خالی کنید تا از پوسیدگی ریشه جلوگیری شود. زمانی که گیاه در زمستان به خواب رفت، آبیاری را بسیار کم کنید تا گیاه استراحت کند. آبیاری را مجددا در بهار شروع کنید تا گیاه از خواب بیدار شود. بهترین مخلوط خاک برای بهترین رشد، کالادیوم ها را در خاکی با زهکشی خوب بکارید. خاک حاصلخیز سبک و کمی اسیدی. قسمت های مساوی از ماسه، هوموس، پیت و چمن. شما می توانید در پیت خالص نیز این گیاه را پرورش دهید. یک لایه 5 تا 8 سانتیمتری از مالچ یا کمپوست پوست درخت کاج باید در خاک گنجانده شود تا هوادهی، زهکشی و محتوای عالی خاک را بهبود ببخشد. رشد ریشه و شاخ و برگ محدود خواهد شد مگر اینکه خاک به خوبی هوادهی شود. گونه ها بیش از 1000 گونه متفاوت. نور کالادیوم در محیط های بسته در نور غیر مستقیم رشد می کند. گیاهان سرپوشیده کالادیوم به فضایی با نور متوسط با محافظت در برابر آفتاب ظهر نیاز دارند که باعث سوختن برگ ها می شود. یک پنجره شمالی یا شرقی معمولاً بهترین گزینه است. دما اکثر کالادیوم های برگ صورتی وقتی در آفتاب رشد کنند ظاهری قهوه‌ای و سوخته پیدا می کنند. کالادیوم ها به خاک گرم و مرطوب نیاز دارند. حداقل دمای خاک 21 درجه سلسیوس ترجیح داده می شود. اگر خیلی زود در بهار کاشته شود، دمای خنک خاک باعث پوسیدگی غده ها قبل از جوانه زدن می شود. اگرچه کالادیوم ها می توانند دمای زیر 21 درجه سلسیوس را تحمل کنند، اما به خوبی رشد نمی کنند یا به اندازه‌ای که باید بزرگ نمی شوند. آنها می توانند دمای پایینتر از 7 درجه سلسیوس را تحمل کنند، اما زمانی که میانگین دمای روز بالای 21 درجه و میانگین دمای شبانه بالای 15 درجه سلسیوس باشد، بهترین عملکرد را دارند. تکثیر و قلمه‌گیری هر قطعه باید یک چشم یا نقطه رشد داشته باشد. اگرچه کالادیوم معمولاً از طریق قلمه تکثیر نمی شود، اما یک برگ را می توان در آب قرار داد تا ریشه کند. اگر بخشی از غده به پایه برگ متصل باشد، احتمال رشد مؤثر آن بیشتر خواهد شد. کالادیوم ها پیازهایی دارند که می توانید آنها را از زیر خاک جمع آوری کنید. غده های جمع آوری شده خود را روی گلدان خاک قرار دهید تا به رشد سریعتر آنها کمک کنید. کوددهی کالادیوم ها تغذیه کننده های سنگین پتاس و فسفر هستند.
و برای تولید غده‌های خوب برای فصل رشد بعدی باید رطوبت کافی و تغذیه تابستانی از کود داشته باشند. در طول فصل رشد هر 4 تا 6 هفته یک بار یک قاشق غذاخوری کود 5-5-10 را به هر 30 سانتی متر مربع خاک اضافه کنید. با سطح خاک ادغام کنید. برای گیاهانی که در گلدان رشد می کنند، یک قاشق چایخوری برای هر گلدان استفاده کنید. توجه داشته باشید که کودهای نیتروژن بالا می تواند به رنگ گیاه شما آسیب بزند. آفات رایج: گیاهان کالادیوم معمولاً توسط حشرات مشکلی ندارند، اما گاهی اوقات آفات گیاه کالادیوم برگ‌ها یا شیره سلولی آنها را می‌خورد. کاترپیلارها و شته‌ها می‌توانند مشکل ساز باشند. بهترین دفاع شما در برابر آفات گیاه کالادیوم هوشیاری است. اگر حاشیه زبر و ناهموار روی شاخ و برگ می‌بینید، به دنبال موجودات بگردید و آنها را با دست از گیاهان جدا کنید. pH: کالادیوم در محدوده pH 6 تا 6.5 یا خاک کمی اسیدی به خوبی رشد می‌کند. برای افزایش یا کاهش pH خاک از آهک و گوگرد استفاده کنید. با راهنمای سبز، با رفتار گیاهان و طبیعت اطراف خود بیشتر آشنا شوید. دوستان، هر سوالی که در زمینه کشاورزی دارید می توانید در قسمت نظرات از ما بپرسید و نظرات خود را با دیگران به اشتراک بگذارید. برای ویدیوهای بعدی ما را دنبال کنید. تا راهنمای سبزی دیگر، بدرود.